بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یادی خدا. درس امروزی خود را در ادامه درس های گذشته آغاز نیم. درس قبلی ما راجع به گزینه insert بودن و بخش insert به صورت کلی تمام شدن، اما در این جلسه ما میپردازیم در موضوع تحت عنوان دیزاین. دیزاین یکی از بخش های هستن، از نامش پیدا هستن که روی حالا شکل و نمونه یک ورق یا دیزاین یک ورق کار کنند. که در زبان فارسی ما معمولا از دیزاین استفاده داریم، یعنی چه قسمی یک بخش دیزاین بدین، دیزاین ها چه قسمی هستن به این ترتیب. و بخش دیزاین از دو گروه تشکیل شدن، گروه زیاد ندارن، در یک جلسه ختم میشن. گروه اولی هستن که از تحت عنوان داکیومنت فرمتینگ هستن، گروه اولیش، و گروه دومیش به نام پیج بک‌گراند هستن. این دو گروه دارن در قسمت چی؟ در قسمت تحت عنوان دیزاین، یعنی تب دیزاین دو گروه دارن و هر گروه از اینا که هستن شامل گزینه های مختلف میشن که حالا به ترتیب از قسمت دیمز آغاز کرده تا قسمت پیج باردر را ما ادامه میدیم که ببینیم که به چه صورت هستن، چه قسمی استفاده میشن و چه قسمی کار گرفته میشن. در قدم اول ما باید یک متن را داشته باشیم. در اینجا که ما میایم مینویسیم یک متن ساختگی برای خود ایجاد نیم، یک 100 پاراگراف به ترتیب کنترل A کنترل J جاستیفای دادیم. در اینجا متن خود را منظم جاستیفای وظیفه‌اش چی هستن؟ تنظیم کردن از طرف راست به طرف چپ. اگر شما بیاین در اینجا و هر دیزاین از اینا رو که انتخاب کنین، فقط در حالی که رنگم تغییر منن ولی تنها فقط تکس های از تغییر منن. دلیلش چیه؟ چون ما بک‌گراند رنگ ندادیم. شما میتونین که از قسمت هوم در قسمت گزینه شیرینگ هم که بیاین، از اینجا هم میتونین مثلا یک نمونه رنگ در اینجا بگیرین، احتمال دارن که از اینجا روی از رنگ ها هم تاثیرات خود را بگذارن. ببینید در اینجا رنگ ها هم تغییر منن به این شکل، هر قسمت یک رنگ متفاوت دارن برای خود میگیرن. اینا دیمز های هستن که به صورت پیشفرض در داخل برنامه مایکروسافت ورد گنجانیده شدن و شما میتونید از این استفاده کنین. و در اینجا هم گزینه های زیاد را دارین که به صورت پیشفرض دیزاین شدن که مثلا تایتل ها رو به چه صورت میگیرن و در عین حال به این ترتیب گزینه های مختلف در اینجا هست. خب ما از اینجا در حال حاضر یک بخش را داریم تحت عنوان کلر. اگر ما روی کلر بیایم هیچ افکت را شما نمیبینین، تأثیری را روی ازی نمیبینین. دلیلش چی هستن؟ که شما باید ابتدا از اینجا پیج کلر رنگ بدین، کلری مورد نظر همین پیج مورد نظر خود ببینیم که حالا به این ترتیب، یعنی یک رنگ مانده. ما یک بار در قسمت هوم بیایم شیرینگ از اینم ختم کنم، بگویم که نو شیرینگ نو کلر به این ترتیب. حالا اگر در قسمت یک چیز دیگر را هم در ابتدا قبل از اینکه توضیح بدم، وقتی که کلر را میگیرین روی رنگ سیاه و روی رنگ زرد کار نمیدن، یعنی اگر روی رنگ سیاه بگیرین یا زرد بگیرین از اینجا افکت ها روی رنگ نمیاین. ببینید اما اگر رنگ های دیگر را از قسمت کلر بیاین یک رنگ متفاوتتر دیگر را به این شکل بگیرین و اگر بیاین در قسمت دیمز، جدا از که مثلا کلر کار میکنن، جدا از که متن ها تغییر میکنن، کلرش هم چنج میشن. که ای از همیشه یادتان باشن در روی رنگ زرد، سفید و سیاه کلرها چنج شدن کلر تاثیر نداره، این نمیشن کلر چنج تغییر بدن. و در اینجا هم کلرز داریم، استایل های متفاوت یا رنگ های متفاوت که روی متن ها شما استفاده و پیش میبرین به ترتیب. یکی از گزینه های هستن که شما در اینجا استفاده دارین به ترتیب. حالا کدام یکی از اینا رو شما میخواین که استفاده کنین، مثلا این یکی رو من خوشم اومده میرم استفاده. قسمت فونتس در اینجا اگر متوجه شدین بعضی از فونت ها در اینجا چی میگن؟ نوشته هستن آفیس 2013 to 2020 در اینجا 2022 به این ترتیب. و این منظورش چی هستن؟ که انمی فونت سپورت منن از آفیس 2013 تا 2022. یعنی اگر آفیس شما 2024 باشن این سپورت نمیتونن این بخش. و در عین حال در اینجا بعضیایش از آفیس 2007 تا 2010 را گفتن، یعنی فقط انمی فونت در اونجا هستن به این شکل. حالا اینا فونت های زیادی وجود دارن و بعضی از فونت هایش لازم نیستن، ولی شما میتونین که از قسمت هوم، از قسمت فونت که در اینجا اینستال کردین، فونت های زیادتر را از اینجا هم برای خود بگیرید. خب قسمت بعدی، بخش بعدی یا گزینه بعدی که در اینجا هستن، البته گزینه کاستوم فونتس اگر بیاریم در اینجا بازم
روی فونت های مختلف شما میتونید که از اینجا استفاده کنین و مثلا روی بادی فونت یک بخش هدینگش بودن، این بخش بادیش هستن که کدام بخش استفاده کنین. این دیگه دلبخواه هستن، این اختیاری هستن که شما استفاده مونین یا خیر. قسمت بعدی چی هستن؟ پاراگراف اسپیسینگ هستن که زیاد تاثیر دارن در قسمت کتاب نویسی و زمانی که شما میخواین مونوگراف یا یک پایان نامه تحصیلی خود رو بنویسین. در اونجا برای شما میگن که مثلا فاصله پاراگراف شما به چی اندازه باشن. در اینجا اگر متوجه شین هر فاصله بر اینجا مشخص و به این ترتیب میگن برای شما یا خردتر باشن، بیشتر باشن و زیادتر باشن. که این پاراگراف اسپیسینگ هم در قسمت هم در این قسمت ما خواندیم به نام پاراگراف اسپیسینگ که فاصله های متن به چی اندازه باشن که در اینجا هم توضیح داده شدن. قسمت بعدی یا بخش بعدی تحت عنوان چی هستن؟ قسمت افکت ها روی از این بخش تاثیرش نمیگذارن. اینا یا روی تصویر باشن یا روی شپ. در صورتی که در داخل باکس شما یا در داخل داکمنت شما یک شیپ باشن به می ترتیب و این شیپ را حتی انتخابم نکنین، در قسمت دیزاین بیاین و از اینجا افکت ها رو ببینین دقیقا روی چی کار میکنن. روی شیپ یگان دفعه باردرش برجسته میشن، یگان دفعه باردرش البته زیاد تاثیر خود را هم نمیگذارن به می ترتیب. اگر متوجهشین خیلی حالا جزئی هستن به می ترتیب که یک نمونه در اینجا ما مثال دادیم. یا روی عکس ها کار. شما یک دیزاین را قرار دادین و او را به عنوان set as a default میگذارین. set as a default به این معنا یعنی شما اینمی دیزاین را درست کردین و هر زمانی که برنامه ورد باز کنین به اساس این نظامی سیتینگ و به اساس اعظمی بخش باز شون. درست است؟ یعنی همین تنظیمات داشته باشن و همین چی گزینه ها در این ایجاد باشن. لذا در اینجا set as a default زمانی میزنین که حالا دیزاینش به اساس دلخواهتان در اینجا دیزاین خود را انجام داده باشه. قسمت بعدی که البته از بخش گروپ داکمنت فارمتینگ ختم شدیم، در قسمت پیج ادیتینگ بک‌گراند آمدیم. اولین گزینه تحت عنوان واترمارک هستن. واترمارک یک نوشته حالا قابل خواندن و در عین حال در پشت صفحه ورق در اونجا قرار میگیرن، اون امور به نام واترمارک هستن. ما در اینجا اگر روی واترمارک هم بیاین میگن که حالا در اینجا به صورت کلی برای شما توضیح داده که یک تکست در اینجا برای شما در پشت سری امو کانتنت یا محتویات پیج اد میگذارن و روی از این گزینه کلیک کنین. در اینجا باکسی که باز میشن اینی متن‌های آماده هستن. در اینجا شما روی از این متن که کلیک کنین ببینین یک همچون متنی در پشت سر اعظمی هر صفحه تان به صورت تکراری آمده که به خاطر چی استفاده میشن که معمولا اغلب جاها ایر زیادتر شعار یا لوگوی کورس یا یک بخشی از کورس های خود را میگذارن در اینجا. مثلا من لوگوی کورس خود را میگذارم در اینجا به خاطر از اینکه ما یک داکمنت میخوایم راجع به برنامه مایکروسافت ورد جور کنم و ایر میخوایم که در نام کورس ما باشن یا در نام حالا ارگانایزیشن ما باشن. به این ترتیب در اینجا شما اد میکنین و اضافه میکنین. خب ببینین این بخش اگر ما بخوایم اینمی بخش چی کار کنیم متنش تغییر بدیم چی کار کنیم؟ در قسمت واترمارک میایم و از اینجا نوشته هستم که البته اگر یک گزینه تحت عنوان ریموو هم هستن که ریموو کنین، اما بالاتر از اون نوشته هستم کاستم واترمارک. روی کاستم واترمارک کلیک کنین. ابتدا در اینجا نوشته هستن نو واترمارک یعنی واترمارک نداشته باشم، تصویر پشت زمینه نداشته باشم. پیکچر واترمارک شما میخواین یک تصویر انتخاب کنین و یا هم تکست واترمارک. ما از پیکچر واترمارک آغاز کنیم. روی پیکچر کلیک کرده روی سلکت پیکچر حالا در اینجا از داخل کامپیوتر خود میارین، از اینترنت یا از داخل درایو اور پرسونال به این ترتیب. ما از داخل کامپیوتر در اینجا روی این گزینه کلیک کنیم. یک باکس دیگر در حال حاضر در اینجا برای ما باز میشن و در داخل پیکچر در اینجا ما یک بار میایم دقیقاً از اینجا روی زی بخش مثلا من لوگوی چی رو میارم وزارت معارف را این یکی رو کلیک کرده و از اینجا انسرت را کلیک کنم. ببینید در اینجا آمدن و تا هنوز در پشت زمینه نامدن. زمانی که اپلای را کلیک کنم در اینجا آمدن در هر تمام صفحات. اما گزینه تحت عنوانی حالا جای دارن که چقدر باشن سایز ازی شما خرد میگیرین بزرگ میگیرین. این در حال حاضر آتو گرفتم یعنی به صورتی اما اندازهش باشن.
یک گزینه دیگه تحت عنوان واش اوت هستن، به خاطر از اینکه این سفید آمدن یک مقدار. شما روی این گزینه کلیک کنین و اپلای کنین، ایره تمیزتر میارن به میترتیب. حالا کلوز کنین، در تمام صفحات اینمی تکرار شدن. احتمال دارن براتون بگویم که فرق داشته باشن و امثال از اینا به می ترتیب. این یک از بخش های هستن که ما در قسمت واترمارک ها کار گرفتیم. ببینین این از بخشی چی هستن؟ از قسمت واترمارک شدن که ما در اینجا آوردیم اضافه کردیم. اگر ما بخوایم دوباره این واترمارک چنج کنیم به می ترتیب کاستم واترمارک و از روی پیکچرز در اینجا وارد پیکچرز، دوباره روی گزینه تحت عنوان فرام فایل که از داخل فایل ها برین، یک البته زیادتر برای لوگو استفاده میشه، نمیشن که عکس خود بگیرین یا امثال از اینا. زیادتر روی لوگوها استفاده میشن و لوگوها را شما باید در اینجا اضافه کنید. مثلا ما کدام لوگو رو اضافه کنیم؟ لوگوی مثلا تکلرون را در اینجا زمانی که روی انسرت کلیک کنم و زمانی که اپلای بزنم به می ترتیب، حالا در اینجا تا هنوز نامدن به می ترتیب آمدن بمیشه. یعنی تمام صفحات که ببینین، مثلا این فکر کنین که ما راجع به چی جور کردیم، راجع به یک چپتر هستن راجع به مثلا مایکروسافت ورد و لوگوی تکلرن را اضافه رویش به می ترتیب. یک بخش هستن که شما میتونین که استفاده کنین. اما یک زمان هستن که شما این متن چی را، لوگو رو نمیخواین، میخواین تکست باشن. روی این گزینه کلیک کنین و در جای اولا خود لنگویجش انتخاب کنین که لنگویج کدام، مثلا پرشین ایران میگیرین یا انگلیش. ما انگلیش رو مد نظر گرفتیم. فوندش به چه صورت باشن، سایزش به چه اندازه باشن و کلرش به چه صورت باشن. من در حال حاضر میگذارم تکلرن به می ترتیب و اپلای منم. زمانی که اپلای کنیم ببینید تکلرن در اینجا نوشته شد. حالا اگر شما بخواین رنگ از تغییر بدین، بگوین رنگش سیاه باشن و اپلای کنین رنگش تاریک تر شد. یعنی یک بخشی هستن که شما در اینجا یک تغییرات رو آورده. اما که اکثریت جاهایی که من متوجه شدم اینمی بخش رو متوجه نمیشن که مثلا در اینجا نیستن. هم اگر ما اینمی لوگو یا اینمی نام رو بخوایم که در یک کارنر قرار بگیرن یا در یک جای قرار بگیرن که حالا خورد باشن یک مقداری، البته سایزش شما میتونین از اینجا خورد و بزرگ کنین. ببینین در اینجا کلیک کنم، سایز رو میتونین از اینجا خورد و بزرگ کنین به ترتیب. مثلا به این اندازه باشن، اپلای بزنم به این شکل خورد منن. اما میخوایم که استایل های متفاوت داشته باشن، حالت 3D رو داشته باشن، حالا 3 بعدی رو داشته باشن. به اون حالت ما چیکار کنم؟ او رو هم میپردازیم رویش و میایم به چه صورت هستن. خب در قبل از او بخش ما میایم چی کاریم؟ قسمتی پیج کلر را ختم کنیم که رنگ های مختلف قسمی که شما میبینین در اینجا ما میتونیم که رنگ های مختلف را روی زی بگیریم و استفاده کنیم. اما در اینجا گزینه فیل افکتس هستن که شما زمانی که روی فیل افکتس کلیک کنین در اینجا تو کلر بگیرین. مثلا این وان کلر هستن، یعنی یک دانه رنگ شما انتخاب کنید. اگر تو کلرز انتخاب کنین ما میگیم مد نظر میگیریم، میگیم این کلر به این ترتیب باشن و کلر دومی به چه صورت باشن، به این شکل باشن. و زمانی که اوکی بزنیم کلر به این شکل باشن. یعنی قسمت بالایی یک شکل و قسمت پایینی یک شکل دیگر. دوباره قسمت فیل افکتس بیایم و از اینجا حالت هایش ببینید. در این قسمت متوجه شین. شما بیاین در اینجا ورتیکال بگیرین، هوریزونتال بگیرین، دایگونال بگیرین، به می ترتیب فرام کارنر بگیرین به می ترتیب. اینا حالت هایی هستن که شما خودتون میتونین که درست کنید. و قسمت انتهایی اما قسمت بخشی بعدی از این قسمت گزینه فیل افکتس، در اینجا گزینه تکسچر دارین. اینی گزینه ها رو میتونین که روی اضافه کنین یا برین یک عکس به صورت کامل بیارین. و یا قسمت پترن ها اینی حالت هستن که تصویر پشت زمینه به می ترتیب خط خطی باشن به می شکل. حالا در اینجا چندان واضح معلوم نمیشن، ولی اگر زوم اوت زوم این کنیم به می ترتیب یک خطای آبی در اینجا دیده میشن یک مقدار. و قسمت بعدی که در اینجا ما باز دوباره بیایم قسمت فیل افکتس، قسمت پیکچر هستن. یک تصویر را از داخل کامپیوتر خود برین انتخاب کنین. مثلا در داخل کامپیوتر دقیقاً در هر جایی که تصویر داشته باشین. من مثلا کدام گزینه رو انتخاب کنم؟ یکی ریبار به ترتیب که اوکی بزنم، همون تصویر در اینجا آمدن با تمام مشخصات میشه. حالا یادتان باشن که در برنامه ورد هر قدری که زوم کنین او خردترش نمیرن، هر قدری که مثلا زوم اوت کنین به ترتیب بزرگترش نمیرن به میشه. ای از این بخش قسمت انتهایی قسمت تحت عنوان باردر هستن، پیج باردر. ابتدا ما یک کلر بر از مد نظر میگیرم به شکل. و اینجا گزینه تحت عنوان پیج باردر را داریم. پیج باردر وظیفه شی هستن که چهار اطراف زیرا یک خط بدن به شکل. حالا ما در قسمت پیج باردر میایم اوکی میزنم به این ترتیب یک باردرهای متفاوت میایم. اما ما باردرهای خیلی زیاد را هم داریم در اینجا.
اولا خوب کلرش شما چنج کنین که چی کلر داشته باشن و شما میتونین که سایز از چنج کنین، مثلا سایزش به این اندازه باشه. ببینین هر صفحه رو به این ترتیب یک خط گرفتن. حالا اگر من رنگ متفاوت تر که این رنگ روی از رنگ بخوانن بیشه میگیرم. و قسمت دیگر در اینجا گزینه آرت هستن، این استایل های هستن که شما میتونین استفاده کنین، مثلا در ستارگک ها بیاین، مثلا در گلک ها بیاین، به این ترتیب چهار اطرافش به این شکل یک همچون دیزاین را برای خود میگیرن. یعنی تمام صفحات ما همچون دیزاین را برای خود گرفتن. کی از بخشی چی هستن؟ از قسمت باردر هستن و باردر استایل هستن. قسمت شیدینگ خواندین دیگه لازم نیستن، قسمت شیدینگ در اینجا خواندین، در اینجا که بار دوم دیگه تکرار نمیکنم مثلا به چه صورت باشن. خب حالا یک سوال هستن که قسمی که در ابتدای جلسه هم برای شما گفتیم، اگر در ابتدا نه، در قسمت واترمارک که برای شما گفتیم ما یک بار قسمت باردر را نن باردر بگیریم، باردر نداشته باشن، و قسمت بک‌گراند کلر را هم یک رنگ به این شکل بگیریم. حالا ما میخوایم که استایل از این تکلرن تغییر کنن. چه قسمی باید تغییرات بیارم؟ چی کار را انجام بدم؟ کدام گزینه یا کدام بخشی در اینجا وجود ندارن که شما بیاین این خیلی دقیق یادتان باشن. کدام گزینه‌ای در اینجا وجود ندارن که شما رویش کلیک کنین و این اکتیو شون و شما تغییرات بیارین. در قسمت درس قبلی ما یک گزینه تحت عنوان هیدر اند فوتر را خوانده بودیم. یا شما میایین در اینجا دابل کلیک کنین. زمانی که دابل کلیک کردین ماوس خود پایین میارین روی زی سعی کنین ماوس شما علامت خود چنج منن، تغییر میدن. در اینجا ببینین من روی زی گزینه کلیک کردم، اینا اولا هندل برای خود پیدا کردن که شما میتونین که را خرد و بزرگ کنین به این شکل. به این اندازه ما بزرگ کردیم تکلرون را. و اینجا یک گزینه تحت عنوان ورد آرت هم فعال شدن که این گزینه ها اولا خب میتونین تکست زیر ایدیت کنین و همین ترتیب که ما تکست چه کار ندارم. فاصله بین متن ها ما میگیم لوز باشن، لوز یعنی دورتر، اگر بگیم تایت باشن به همین ترتیب نزدیکتر میگیرن. اگر در اینجا هایتش را تغییر بدین به همین ترتیب خودتان میبینین به این شکل باشن یا به این شکل باشن. الاین در سنتر باشن، طرف لفت باشن، طرف رایت باشن. رنگ داخلی زی به چه صورت باشن، من این رنگ مد نظر میگیرم. و اوتلاین ازی به چه صورت باشن، رنگ سیاه به این شکل باشن. یعنی این رو قبلا خواندین. این رو در کجا خواندین؟ در قسمت شیپ. اما این بخش گزینه تحت عنوان شادو دارن، به این ترتیب شما شادو را هم میتونین استفاده کنین و حالت 3D را هم میتونین. من میگم که به این شکل باشه. حالا میتونین که تغییرات را هم بیارین رویش، مثلا به این شکل باشه. حالا در این قسمت از اینجا چکر داده میتونین، مثلا به این ترتیب یا به این شکل یا به این شکل. به این ترتیب شما میتونین که یک تغییرات رو بیارین. حالا دابل کلیک کنین دیگه ختم میشن. مثلا ما بک‌گراند را به این شکل درست کردم، یعنی واترمارک ببخشین. و دوباره اگر بخواین تغییرات روی زی بیارین در این قسمت، در قسمت دیزاین و از قسمت دیزاین واترمارک، در اینجا کدام گزینه نیستن که شما بازم بیاین روی زی گزینه کاستم واترمارک بزنین تغییرات بیاین. سعی است در قسمت بالایی هیدر اند فوتر دابل کلیک کنین و از زمانی که دابل کلیک کردین این گزینه فعال میشن و شما میتونین که در هر جایی انتقال بدین، مثلا در این کورنر باشن یا در یک کورنر دیگر باشن. دابل کلیک کنین. حالا در هر صفحه که شما متن بنویسین به این ترتیب ای و صورت مداوم در امی کورنر میایین. در این صفحه هم در کورنر آمدن، در این صفحه هم در کورنر آمدن، به این ترتیب دیگه ای برمیگردن به خود شما که شما در کدام قسمت ایرا قرار میدین. و این مکمل از بخش گزینه دیزاین که ما در اینجا توضیح دادیم و گفتیم.